مردم شما رو تایید کردن و گفتن شما آدمی هستین که مورد علاقه ما هستین به دلیل کاری که میکنید، یعنی مسئولیت خیلی بزرگی رو به شما میدن. نه سلامتی آخه تو کیه من هستی؟ یه چیزی به این قرمساق بگو ولم نمیکنه. قرمساقونه که شب پلوت میخوابه. همه کس دیوز اینقدر دورور این نپلک. منو این ریختی نگاه نکن. یهو دیدی افغانتر به داره. این مسئولیت شما رو از خیلی کارها وامی داره. شما نباید بکنی، خیلی کارها رو نباید بکنی. بذار من جلو فاتی یه چکت بزنم، اون داره لباس عوض میکنه، جای دوری نمیره، بده جلوش کمپوز در کنم، فقط یه دفعه 15 رو حقوقم مال تو، واسه جنس میارم، فقط بذار جلو فاتی بزنم تو گوشه. من در این طول این سالها خیلی کارها میتونستم بکنم، پولدار بشم، نمیدونم از نظر مالی، از نظر، ولی معنوی برای من چیزی نداشت و من سعی کردم نکنم. بهم برس، غلامتم، نوکرتم، حالم خوب نیست. تو رو خونه حسین بازم من نمیتونم، عجب آدم سمجیه با قرآن دیگه واسم جون نمونده. نگاه دستم به مغزم نمیرسه. اسقر آقا فاتی بیرونه. اگه دست خالی برم، اگه خمار برم، امیدشو ازم میبره. مصب سگ بی همه کس اینقدر ننه من قریبم در نری لشتو بزن به چاک من خونه برو بیرون برو بیرون از خونه برد گرد به حرفم گوش کن. بذار دستتو ماچ دستمون اجسته کن با تو ول نمیکنم. یه چیزی بهم بده، قرصی، سوخته این، تریاکی، یه جوری یه چیزی، هر چی که بردارین لشتو بزن به چاک. آقا اوناری مصرف تو لشت کرده. یه بازیگر اگر قرار بشه که احساسات شخصیشو یا فکرایی رو یا چیزایی رو در کارش دخالت بده، اون به نظر من کار درستی نیست و اون بازیگر سالمی نیست. من برام فرق نمیکنه خانم گوگوش باشه، آقای ایگریک باشه، حتی اگه با کسی اختلاف داشته باشم که فکر نمی‌کنم با ایشون داشته باشم، که به دوربین من اصلا اون آدما رو به اون شکلی که هستن نمی‌بینم. اون آدما رو من اون آدمایی می‌بینم که باید اونجا باشن. تو از کدوم قصه‌ای که خواستنت عادت، نبودنت فاجعه، بودنت امنیت. تو از کدوم سرزمین، تو از کدوم هوایی که از قبیله من یه آسمون جدایی. اهل هر جا که باشی قاصد شکفتنی، توی بعد و دغدغه ناجی قلب منی. پاکی آبی یا ابر. من یه بازیگر خیلی ساده سینما هستم، اما چه دلیلی داره که آدم خودش بگیره مغرور باشه برای مردمی که این همه استقبال میکنن ازم؟ همیشه معتقد بودم اگه مردم فیلمای منو نمیدیدن من کی بودم؟ بوی عیدی، بوی توپ، بوی کاغذ رنگی، بوی تنده ماهی دودی وسط سفره نو، بوی یاسم جانماز ترمه مادر بزرگ. با اینا زمستون و سر میکنم، با اینا خستگی مدر میکنم. شادی شکستن قلک پول، وحشت کم شدن سکه عیدی از شمردن زیاد، بوی
کناس تا نخورده لای کتاب با اینا زمستونو سر میکنم با اینا خستگیمو در میکنم فکر پاشو زدن یه دختر چادر سیاه شوق یک خیز بلند از روی برتهای نور برق کفش جفت شده تو گنجه ها با اینا قدم از این بهتر نداشتی یه با من کار نداری نه برای این مرسی برای همه زنها ترس ناتموم گذاشتن جریمه های عید مدرسه بوی گل محمدی که خوش شده